بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه گذشته خدمت شما در رابطه به مسائل معجزه یا معجزات پیغمبران صحبت کردیم. در برنامه امروز یک نقطه بسیار مهم را اشاره میکنیم دوستا، چون که ما مسلمان ها به این ایمان داریم که تمام ادیان الهی حق بوده است. تمام پیغمبران خداوند متعال حق بودن. یعنی این جایز نیست که ما بگوییم یک پیغمبر حق است، پیغمبر دیگه حق نیست. این کتاب حق است و کتاب دیگری حق نیست. نه، این یکی از جمله ارکان ایمان هست که ایمان آوردن بالای تمام پیغمبران، ایمان آوردن بالای تمام کتاب‌های آسمانی. آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله. ما ایمان آوردیم بالای خداوند، بالای فرشتگان خداوند، بالای کتاب‌های خداوند و بالای پیغمبران خداوند. کتاب‌های خداوند وقتی که و کتبه مرادش امو کتاب هایی است که از جانب پروردگار برای پیغمبران داده شده است. مثلا از مشهورترین کتاب هایی که بالای پیغمبران نازل شده است، تورات بالای موسی علیه السلام هست، انجیل بالای عیسی علیه السلام است، زبور بالای داوود علیه السلام است و قرآن کریم بالای رسول علیه السلام هست. و دیگه صحائف نازل شده است بالای ابراهیم علیه السلام، صحف ابراهیم و موسی. او کتاب ها نبود بلکه صحائف بود. یعنی این از جز ایمان ما هست. همچنان یکی از مهمترین ارکان ایمان داشتن بالای پیغمبرها هست. لا نفرق بین احد من رسوله. لا نفرق بین احد من رسوله. در بین هیچ پیغمبرها ما تفاوت را قائل نیستیم. در چی؟ در مسائل ایمان. این یک بسیار یک نقطه مهمی هست. مثلا در هر دو در سوره بقره هست. خداوند در یک جای می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا نفرق بین احد من رسوله. در آیه دیگری می فرماید که تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس. یعنی در این آیه که آغاز جزء سوم قرآن کریم است، تلک الرسل، خداوند متعال فرمود که این مجموعه پیغمبران هست. فضلنا بعضهم علی بعض، بعضشان را بالای بعض دیگر برگزیدیم، فضیلت دادیم، برتری دادیم. که بعد از خداوند متعال می فرماید که از جمله اونها کی است؟ موسی علیه السلام است که او را کلیم الله میگوید، عیسی علیه السلام هست و مثلا دیگه رسول صلی الله علیه السلام هست، ابراهیم علیه السلام است. اینها از جمله اولو العزم من الرسل هستند. خداوند برشان فضیلت داده است. در رابطه به فضیلت یک پیغمبر بالای پیغمبر دیگر یک خط دارد. مثلا بهترین پیغمبرها کیست؟ رسول خدا صلی الله علیه وسلم هست که به مقامی از هیچ کسی نمی رسد. آیه دیگری چی معنا دارد که لا نفرق بین احد من رسوله؟ این چی معنا دارد؟ معنای این آیه است که لا نفرق بین احد من رسوله فی الایمان و العقیده. در مسائل ایمانیات، در مسائل عقیده ما هیچ تفاوت بین پیغمبران قائل نیستیم. از آدم علیه السلام تا رسول صلی الله علیه وسلم همه پیغمبران در مسائل ایمان یکی هستند. به این معنی است که ما میگوییم بالای آدم علیه السلام، بالای ابراهیم علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یوسف علیه السلام، یعقوب علیه السلام، اسماعیل علیه السلام ما 100% ایمان داریم که اونها پیغمبر بودن. قسمی که بالای رسول صلی الله علیه و عیسی علیه السلام، موسی علیه السلام ایمان داریم. در مسائل ایمان هم ما ایمان مطلق هست بالای پیغمبرها، هیچ تفاوتی نیست. این تو نیست که مثلا ما میگیم بالای پیغمبر صلی الله علیه و سلم 100% ایمان داریم، بالای موسی علیه السلام یا 80%. این تو مسئله جایز نیست، بلکه همه در مسائل ایمان
کیست؟ لا نفرق بین احد من رسوله فی الایمان و العقیده. اما در فضائل باز هست که رسول صلی الله علیه و در اعلاترین مراتب پیغمبرا قرار دارد، در اعلاترین مقامات که به مقام رسول صلی الله علیه و هیچ کسی نمی رسد. انا سید ولد آدم ولا فخر. رسول خدا میگوید که من سردار فرزندان آدم علیه السلام هستم، هیچ کسی به مقام رسیده نمیتواند ولا فخر. این از نگاه تکبر یا غرور نمیگویم، بلکه از نگاه حقیقت که خدا این مقام بر ما داده است. هدف ما است دوستا که پیغمبران خدا انسانای بسیار بزرگی بودند و یکی از ویژگی های پیغمبران است که خداوند برای بعضشان معجزه های داده است. معجزه از آن پیغمبران هست و از هر کسی این کار صادر نمی شود. هدف از معجزه چیست دوستا؟ هدف از معجزه است که خداوند حقانیت دین، رسالت و کتابش را برای این قوم بیان می کند، ثابت می سازد که این پیغمبر حق است. حالا مثلا اگر در تاریخ پیغمبرها ببینیم، خصوصا قرآن کریم چی فرموده است؟ هیچ قومی نیست مگر این که مخالفت پیغمبرش را کرده است. انک لمجنون، برای پیغمبرشان گفته است تو مجنون هستی، ساحر هستی، کاهن هستی، دروغگو هستی. این جمله را تمام اقوام پیغمبرها برای خود پیغمبر چی کرده است؟ اونها را متهم ساختن که تو پیغمبر نیستی، تو دیوانه هستی، تو دروغ میگویی، تو فلان و فلان هستی. پس خداوند برش این پیغمبرش معجزه میدهد تا برای قومش حقیقت رسالت این پیغمبر ثابت بسازد که دروغگو نیست، این پیغمبر هست. این کتابی که دارد، این معجزه‌ای که دارد، این سحر و جادو نیست، بلکه این چیز، این معجزه الهی هست. این معجزه الهی است. پس یکی از ویژگی های پیغمبران معجزه های الهی است که برای اونها داده است. رسول صلی الله علیه و سلم از آخرین پیغمبران هست، خاتم الانبیاء والمرسلین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله و خاتم النبیین و کان الله بكل شیء علیما. در سوره احزاب خداوند متعال در رابطه به پیغمبرش میفرماید خاتم النبیین، ما کان ابا احد من رجال ولكن رسول الله و خاتم النبیین. رسول صلی الله علیه و سلم پیغمبر خدا بود و خاتم النبیین، یعنی نبوت و رسالت الهی به بعثت پیغمبر صلی الله علیه و سلم تمام شد، دیگر هیچ پیغمبر نمی آید. حالا بعضی مردم شاید شنیده باشین که دعوای پیغمبری میکنن. در این قرن یا در قرنهای گذشته خیلی انسان ها هستن دعوای پیغمبری کرد، مثل که در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم مسیلمة الکذاب دعوای پیغمبری کرد. پس هر کسی که دعوای پیغمبری را بکند اون کذاب هست، دروغگو هست. هیچ پیغمبری بعد از محمد صلی الله علیه وسلم نمی آید. این سلسله نبوت ها و این سلسله پیامبران دیگر تمام شد و ختم شد به رسالت رسول صلی الله علیه وسلم. رسول خدا چون که خداوند برایش فضایل خیلی زیادی را داده بود، همچنان برایش معجزه های خیلی زیادی داده بود. یکی از مهمترین معجزات پیامبر صلی الله علیه و سلم قرآن کریم بود که این از بزرگترین معجزات یاد میکنن. و یکی از بزرگترین معجزات دیگر رسول صلی الله علیه و سلم حادثه اسراء و معراج است. اسراء و معراج. بحث ما در رابطه به است که معجزه از دیدگاه عقل، آیا عقل ما یا عقل انسان ها این را میپذیرد که این پیغمبر هست و این معجزه حق است یا خیر؟ از نگاه عقلی را بحث میکنیم. چرا؟ به خاطر از که خداوند این نعمت عقل برای ما انسان ها داده است که توسط عقل ما خیر و شر میدانیم، خوب و بد میدانیم، راه خود را انتخاب میکنیم، مسیر خود را انتخاب میکنیم توسط عقل. مثلا اگر کسی بر شما بگوید
که این دستتان را در آب داخل کنید. عقل چه فیصله میکند؟ میگوید داخل کنید، آب یک چیز خوبی هست، بر شما ضرر نمیرساند. ولی اگر یک شخص دیگری بر شما بگوید که این دستتان را در آتش داخل بکنید، در اینجا عقل چی فیصله میکند؟ عقل برات میگوید که نه خیر، آتش سوزنده هست، آتش تو را میسوزاند، نه خیر، این کار نکو. پس ببینین عقل برای ما فیصله معقول کرد. آتش انسان میسوزاند، آب بر انسان ضرر نمیرساند. اینجا آتش هست، اینجا آب هست، یک دست در داخل آب کردی، عقل میگوید که آب بر تو ضرر نمیرساند، و دست دیگر تو از آتش دور کردی، به خاطر از که عقل میگوید آتش سوزنده هست، باید از او دور باشی، باید از او دور باشی. این نعمت عقل است دوستان، این چیز این عقل است. پس وقتی که ما معجزات پیغمبران را از دیدگاه عقل بحث میکنیم، آیا ممکن است که عقل ما معجزات پیغمبران را بپذیرد یا خیر؟ یک بحث علمی یا بحث منطقی هست دوستان، علمی و منطقی. مثلا بدون شک ما مسلمان ها به این معتقد هستیم که تمام پیغمبران حق است، تمام معجزات پیغمبران حق است، تمام کتاب های آسمانی حق است. این را ما ایمانا میپذیریم. ولی یک چیز دیگری هم هست که در او رابطه باید کمی دقت بکنیم، که تشریعات الهی از دیدگاه عقل و منطق این هم ضرور است. ضرور است. چرا؟ به خاطر از که خداوند یعنی ما را به چیزی مکلف نساخته است که او خلاف عقل و منطق باشد. خلاف عقل و منطق باشد. کارهای خیلی زیاده هست. مثلا ببینین یک حکم تشریعی را خدمت شما عرض میکنیم. حکم تشریعی. خداوند بالای ما مسلمان ها در روزی یا در 24 ساعت یا در یک شب روز 5 وقت نماز فرض کرده است. 5 وقت نماز فجر است، نماز ظهر، عصر، مغرب، عشا. این 5 وقت نماز بالای ما فرض است. آیا این حکم تشریعی از نگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر؟ آیا تطبیق این حکم تشریعی معقول است یا خیر؟ بله، تطبیق این حکم تشریعی معقول هست. یعنی این کار خلاف عقل نیست، بلکه یک حکم تشریعی معقول هست. معقول هست. حتی در شب اسراء و معراج دوستا قسمی که یعنی معلومات دارین، خداوند بالای پیغمبرش 50 نماز فرض کرد. 50 نماز. خداوند متعال برای پیغمبرش میگوید که من بالای تو و امتت 50 نماز فرض کردیم در یک شبانه روز. در یک شبانه روز. این حکم تشریعی بود، ولی حکم خداوند یا قدر خداوند به این شده بود که خداوند این حکم بر پیغمبرش میدهد، بعد از او نسخ میکند، بعد از او تخفیف میکند، بعد از او نسخ میشود. تخفیف است، نسخ است، که حتی پیغمبر صلی الله علیه و آله بین موسی علیه السلام با خداوند بارها رفت و آمد کرد که 5 نماز تخفیف میشد. پیغمبر صلی الله علیه و وقتی که به موسی علیه السلام آمد گفت که پروردگارت برای تو چی داد؟ پیغمبر صلی الله علیه و گفت که برای من 50 نماز بالای من و بالای امتم فرض کرده است. موسی علیه السلام برای پیغمبر صلی الله علیه و میگوید که فرجع الی ربک فاسأله التخفیف. دوباره برگرد به پروردگارت و از او تخفیف طلب کن، که 50 نماز خیلی زیاد است. یعنی یکی از رحمت موسی علیه السلام بالای ما این امت همین بود که به خاطر ما و شما این تخفیف طلب کرد. پیامبر صلی الله علیه و آله رفت آمد بین موسی علیه السلام بین پروردگار 5 وقت نماز فرض میشد تا که به 5 نماز رسید. این علمای اصول تفسیر میگویند که نسخ الحکم قبل التمکن. نسخ الحکم قبل التمکن یعنی به این معنی است حکم خداوند 50 نماز بود، ولی قبل از اینکه این حکم به زمین نازل شود،
قبل از اینکه این حکم تطبیق شود در آسمان ها نسخه می شد. نسخه به این معنی است که حکم اولی را خداوند بلند می کند، حکم بعدی را نازل می کند. حکم اولی مرفوع شد، حکم بعدی نازل شد. مثل چی وره؟ مثال مشهورش تحویل قبله هست که مسلمان ها در آغاز طرف بیت المقدس نماز می خواندند، بعد از او به طرف کعبه نسخ شد. یعنی بعد از او جایز نبود که مسلمان طرف بیت المقدس چی بکنن؟ نماز بخوانند. باید همه طرف کعبه نماز بخوانند، طرف کعبه نماز بخوانند. یعنی قبلا طرف شمال نماز میخواندند، حالا باید طرف جنوب نماز بخوانند، چرا که کعبه در جنوب مثلا کره زمین قرار دارد. بیت المقدس در کجاست؟ در فلسطین بود و در شمال جزیره العرب قرار داشت. یعنی تقریبا اتجاهات معاکس بود، عکسی بود. سابق به او طرف نماز میخواند، حالا باید به این طرف نماز بخوانید. این چی میگوید؟ این نسخه میگویند. نزول 50 نماز علمای اصول چی میگوید؟ نسخه قبل تمکن، یعنی قبل از اینکه حکم تطبیق شود، نازل شود، منسوخ شد در کجا؟ در آسمان ها. و این جایز است. خداوند ذات حکیم هست، هرچی بخواد میکند و هرچی اراده بکند او صورت میگیرد. هم بود که پیامبر صلی الله علیه و آله رفت و آمد تا که به 5 نماز رسید. بعد از او هم موسی علیه السلام گفت که دوباره به پروردگارت برگرد و طلب تخفیف. موسی علیه السلام برای پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که برگرد به پروردگارت و طلب تخفیف بکن. ولی از دیگاه عقل و منطق دوستان، بدون شک خداوند در تقدیر ما اومد نوشته کرده بود که ما درست از 50 نماز حکمش میدم، ولی تطبیقش به 5 نماز میرسد. از نگاه عقل و منطق مثلا اگر 50 نماز می بود، این یک حکم سختی بود، یعنی تطبیقش قابل، یعنی بسیار مشکل می بود. اگر ما 50 نماز در یک شبانه روز می خوانیم چقدر مشکل بود. باید هر نیم ساعت چی می شد؟ باید نماز می خواندیم، نه خواب می بود، نه کار می بود، نه دیگه روزگار می بود. ولی خداوند از حکمتش همی بود که نازل فرمود، ولی او را نسخ کرد و به می خاطر که از فضائل این امتی است که پیامبر صلی الله علیه و فرمودند که خداوند اعمال این امت را کمتر ساخته است و فضایلشان بیشتر ساخته است. ما یک نماز می خوانیم ولی فضیلت چی است؟ اما 50 نماز می گیریم. این چیز از جمله فضایل این امت است و از جمله بزرگی این امت است که اعمال، یعنی عمرایشان کمتر هست ولی فضایل اعمالشان بیشتر هست. فضایل اعمالشان بیشتر هست. این بود از دیدگاه چی؟ یعنی معجزه از دیدگاه عقل، که آیا قابل پذیرش هست یا خیر؟ بله. هر معجزه‌ای که خداوند بالای پیغمبرش نازل فرموده است، عقل سلیم او را میپذیرد، ولی عقل بیمار او را نمیپذیرد. انشاءالله برنامه را این موضوع را در برنامه آینده به شکل تفصیلی خدمت شما عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.